حکومت تشکیل بده اینو ولی از منطقه انتخاب شوه ما در کاروان 15 سال پیش نشد کردم با افغانستان فدرالی لازم است عزیزانم خوشتون می خفه میشین ببینید یک نفر شما میشناسید من نامش شنیده به نام جمعگل همدرد یا چطور چیکار در افغانستان یک جای در صفات شمالی والی بود چقدر مردم قتل کرد ایره و ای کرزه ای بوده که به محاکمه روان کنه روان کرد اونجا والی شد اونجا والی شد برادر هیچ یک لغمانی نمیتونه یک والی خوب بدخشانی شود هیچ بدخشانی یک والی خوب نمیتونه به جلال آباد شود هر منطقه باید که ما بیاموزیم امروز ما در غرب هستیم در شورای غربی هستیم ما چیزای خوب غرب بگیریم چیزای بدش رد کنیم نگیریم بر افغانستان نظام فدرالی بهترین نظام است نظام فدرالی شود رئیس جمهور از شورا انتخاب کنه یک بار که شورا انتخاب شد وکیلا رئیس جمهور خود انتخاب کنه و رئیس جمهور نمادین باشه سمبولیک باشه صدر اعظم و از عرض به تکسیدیت بر صدر اعظم شد و وزیرهای خود چی کنه معرفی کنه و شورا را اعتماد بگیره ولی ها انتخاب بشه فدرالیزم باشه فدرالیزم نسخه بسیار خوب بر افغانستان است عزیزای من خوش است این خفص است برای دی کت نمیخواه فدرالیزم شد که اونا اختناق و استبداد خود در افغانستان قایم کرده میخواه این استبدادشان در افغانستان ادامه بیافه میخواه که هنچی که خودش میخواه برادرش میخواه قومش میخواه قبیلش با افغانستان لچ کنه اما تا که لچ کردن امروز افغانستان امروز با دنیای از کمک های بین المللی و داشته های طبیعی که داره کجا رسیده خدمات حکومتی در افغانستان کجاست او برادران خدمات عامه در افغانستان کجاست در مثل خدمات عامه نبود که مردم خیستن نوستی مبارک استاد اگرچه که وقت کافی داریم حالا امی نظر شما درباره مطبوعات امروز حالا امروز خب ما تویتر است و فیسبوک است و انفارمیشن سیستم است و نمیفهم امروز خدا یکی شور میده کل جان خبر میشه بله. امروز کتاب خانه هاست امروز شما تمام کتاب های تاریخ و جامعه شناسی و حتی در الکترانیکلی میتونید که روی کامپیوتر بخونید یعنی اون دوره ای که ما یک کتاب دو افغانی کرا میگرفتیم از کتاب فروشی شایسته در کابل اون خلاص شد نه؟ بله آره نظر شما منعیسی یک کسی که عمرتان درای ژورنالیسم و درای خدمت به مردم افغانستان و تمام کسایی که شما نام گرفتین آقای اسمتی خدا ببخشه یک پشتون بود آقای کشککی که استادتان بود و شما چقدر از او به بزرگی یاد میکرین یک پشتون بود یعنی پیش شما مسئله پشتون و غیر پشتون گپا مطرح نیست مسئله اتحاد ملی افغانستان مطرح است حالا شما ژورنالیسم چطور میبینین در افغانستان بسیار خوب کسی که میگه وحدت ملی کسی که وحدت ملی میگه وحدت ملی بسیاری های به خاطر وحدت ملی میگه که اون چیزایی که خودشان میگه اون اصطلاحات که خودشان ایجاد کرده اصطلاحات که حکومت ها ایجاد کرده چیزی که حکومت ایجاد کرده مورد قبول مردم نیست مورد قبول من نیست من به کار نبردم بخونید روزنامه کاروان در کابل در 40 سال پیش بخونید روزنامه روزگار در جریده روزگار که آقای فرند نشر میکرد و من از من خواست که من نوشته کنم مسائل شورا و مظاهرات برش برش نوشته کردم و پول بسیار گذاف رو میده تاید مزور روزنامه و مجلات در کابل بین 5 تا 15 هزار روپیه پخته قابلی بود و که باشه یک وزیر 8 هزار بود و من اولین موتر را که در دانشگاه کابل محصل بودم خریدم و موتر داشتم در خود کل دانشگاه کابل 10 نفر موتر نداشتم یک وقت تلویی به زندگی ما اونم واده بود به هر ترتیب ما وحدت ملی کسایی که میگه طرفدار از ایستن که چیزی که حکومت در مقه وحد دفته باید اونمو تطبیق شود باید بگویم برابری ملی باید بگویم مساوات ملی باید بگویم عدالت ملی تا عدالت ملی نباشه مساوات ملی نباشه برابری ملی نباشه ای نغمه های سابق و کونه و این دوله های کونه دیگه بلند نمیخوره صدای دول از دور دیگه خوش نیست عزیز من و مطبوعات گفتین مطبوعات دهه قانون اساسی بهترین مطبوعات بود به تناسب مقایسه مطبوعات حالا حال مطبوعات چاپ میشه روزنامه های بسیار سنگین داریم در کابل چاپ میشه روزنامه چراغ است روزنامه ماندگار است روزنامه افغانستان است و نشرات دیگه هست بسیار نشرات خوب است من به همیش دسترسی دارم میخوانم هم میشه ولی مشکل چیز امروز در افغانستان اختناق است امروز در افغانستان استبداد است این دموکراسی که من دموکراسی چی دموکراسی یعنی قانون و اراده انسان موافق اراده خدا خود برابر شدن نمیتونه سکولاریزم کسایی که دین از دولت جدا میدارن یعنی چی یعنی گپ انسان قانون انسان حرکت انسان موافق قانون خدا از برای خدا انسانی که هیچ چیز در هیچ چیز
و مطبوعات واده ارزش داشت، مطبوعات در این قانون اساسی بسیار وزن داشت. من خودم با آقای اعتمادی مصاحبه داشتم، با آقای شفیق خدا بیامرز، با آقای میوانوان مصاحبه داشتم و با صدر اعظم با شورا برج بسیار قدر و عزت مطبوعاتی را میدانستم، قدر و عزت یک ژورنالیست را میدانستم. در شورا من یگانه خبرنگار بودم، در 4 سال دیگه او عادت تلویزیون نبود، رادیو افغانستان هم یک رادیو بود نبود، نداشت نماینده و دیگه جرایدی هم نداشت، چی مسائل اقتصادی چی هر ترتیب. یگانه کسی که من از مطبوعات و نماینده پارلمانی بودم، من بودم عدم خاطر بسیار مورد احترام بودم، ولی میبینید که روزنامه‌نگارای ما را لعنت میکنن، روزنامه‌نگار ما را بندی میکنن، روزنامه‌نگارای ما میفرستن. یعنی شما طرفدار یک مطبوعات آزاد در آزاد هستین در چارچوب اسلام؟ اختبیز غیر از او انراف میه، غیر از او فساد میه. امروز و او آده گپ مدبوات هست، در دهه قانون اساسی گپ مدبوات هست میشنید، پادشاه میشنید، صدراعظم میشنید، وزیران میشنید، شورا میشنید، عملی میکردن. امروز شما ببینید مدبوات فیلی افغانستان که مدبوات آزاد که ورق بزنید، هرچی داد میزنن که فلانه وزیر چند صد میلیون دلار از وزارتش گم شده. شورا گفت وزیر مالی هر کسی که بود از اختلاف شد از وزارت مالی، آقای کرزی بوده در دگه وزارت میبره. فلانه ولی مردم کاشت او را از اونجا در اونجا میبره. از او وزیر سم اعتماد میکنه، او را وزیر مشاور او برادر، در صورتی که وزیر داری قدر مشاور بچی به دردت میخوره. یعنی مطبوعات دهی قانون اساسی، یعنی به این گپ شما استاد دیگه به شما اعتماد میده که یعنی ادمنستریشن یا اداره دولتی ها میگذره خود چه دیگه از قدر مشاور بازی و از امریکا مشاور میره یگان کس نه؟ خرد شدنش به هر ترتیب این حکومت فعلی به مراتب نسبت به حکومت آقای موسی شفیق و حکومت دکتر عبدالظاهر بیکفایتر بیکارتر است، به خاطر از اینکه کوک خدمات عامه، حکومت خدمات عامه را زمین کنه. خدمات عامه امروز اگر در افغانستان شما میبینین هرچی شده از طرف مردم شده، از طرف کمک های خارجی شده. حکومت چی میکنه؟ حکومت کدام خدمات عامه را ارزه کرده؟ چقدر مثلا برای مردم سرک ساخته؟ چقدر برای مردم تسهیلات آب آشیا میدنی تیار کرده؟ بعد رفتار چقدر تیار کرده؟ برای مردم پارک چقدر ساخته؟ مکتب، شفاخانه، تسهیلات، امنیت مردم چقدر گرفته؟ از برای خدا چقدر مردم قتل میشه، کشته میشه، هیچ وزیرش استعفا نمیده، هیچ وزیرش نمیشرمه. بابا در کشورهای دیگر ببینید هر حالتی که صورت میگیره وزیرش میبینه که من ناکام هستم، بیکفایت هستم، استعفا میدم میره یا سلب اعتمادش میکنه. امروز شورا رو ببینید، او شورایی که در دهه قانون اساسی وجود داشت و مد اونجا که کار میکرد حکومت دست نمیزد به شورا، حکومت مانده بود شورا را که شورا خودش تصمیم بگیرد خودش. من خاطرات بسیار جالبم از شورا دارم که برای شما خاطرات بسیار جالب. یکیش همیست که وقتی که موسی شفیق خدا بیامرز آمد ختمش خود معرفی کرد به شورا و وزیرای خود به شورا معرفی کرد، ما خود در جمع سامین خبرنگاران و پشت سر شش بودیم. یک وکیل از پایین آمد پرسان که چی گفت دید که دستا بالاست یا هم دستا خود بالا کتش، نمیفهمید که چی گفت. شورا تقریبا همو شورا با تفاوت دو تفاوت، تفاوت زمانی و تفاوت چهره و تفاوت دستاندازی بسیار حکومت در امور شورا. اگر شورا را بانن به حال خود شورا بانن، شورا کار خود میتونه به خوبی کنه، نماینده مردم است، هرچی هست مردم خوب است خراب است برترتیب. یعنی مطبوعات امروز کس صدایش نمیشنوه. مطبوعات ما در صورت ما به عیس یک مطبوعاتی سابقه دار، ما در صورت مطبوعات آزاد میگم گفش بشنوه حکومت، گفش هم بشنوه مردم، عمل کنن ببینن که نفر با اسناد مثلا شیرچور نه؟ شیرچور شما میفهمین شیرپور شیرچوره. شیرچوره کل نفرها نامایش نوشته کرد، یعنی نفرهای منطقه رو به هم تقسیم کردن چور کردن. کی باز خواسته شکن؟ یعنی افغانستان چورستان شده، افغانستان بیخی وضعش به حد خراب چی شده؟ خب ظاهرش خوب، مثلا همین دوایی که تلخ است یک سرش شیرینی میزنن. و در افغانستان از نگاه مطبوعات من در قانون اساسی نوشتم برای حکومت افغانستان هیچ لازم نیست که وزارت اطلاعات فرهنگ باید لغو شود، رادیو و تلویزیون به دست مردم، مطبوعات به دست مردم باشه. حالا چرا شما کاروان امید دوام داد؟ گرچه امید حالا در دو هفته میبراید، شما چرا کاروان استاد کردین استاد؟ مشکل اساسی مشکل اقتصادی است. شما میفهمین که قیمت ها در بسیار در حال بلند رفتن، در مقه سال ها بسیار بلند رفته در مطبع. با این بحران اقتصادی که امریکا دامنگیر شده، شما دیدین چقدر مغازه ها بزنس ها کل بسته شد و اقتصاد چقدر پایین آمد. چندین مطبعی که یعنی دیگه دلیل نبود که شما یعنی تنها مسئله اقتصادی غیر از اینکه مطبع بسته شد قیمت ها بسیار بلند رفت. یعنی اگر شما 100 نفر مشترک داشته باشین
حاضر هستین کاروان پس برای برتین؟ حوصله شما در این سال دارین؟ مشترکین به تنهایی خود هیچ وسیله ارتباط جمعی را پیش بردن نمیتونن. اعلان. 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 و ما نمایشنده نمیگیریم جایی بود که غیر از اینکه کاروان میفروختن جایی که دست ما نمیرسید. او کسای مغازه‌هایی که در این چهار طرف نزدیک ما در بیریا بودن.